خودم بلدم امروز برم Yes. We want to visit Burj Khalifa. Where? Burj Khalifa. We want to I'm visit. listening to the radio. Okay. Straight, right, left, right. Okay, here. Okay. ولی میگه اینجا دیگه میگه مستقیم اوناری گفت این برج داره مال دیگه آها پشت سر بزنیمش نه با مزه وقت برج خلیفه این اسم این برجه چیه؟ برج امپراتور؟ امارات؟ مال ایران خودمون پیدا کنیم